خداوند مقدس، مقتدر مقدس، جاودان مقدس، رحم فرما بر ما. خداوند مقدس، مقتدر مقدس، جاودان مقدس، رحم فرما بر ما. خداوند مقدس، مقتدر مقدس، جاودان مقدس، رحم فرما بر ما. جلال بر پدر، پسر و روح مقدس، اکنون همیشه و تا ابد. آمین. جاودان مقدس، رحم فرما بر ما. خداوند مقدس، مقتدر مقدس، جاودان مقدس، رحم فرما بر ما. ای پادشاه بهشتی، تسلی دهنده، ای روح حقیقت که در همه جا حاضر هستی و همه چیز را از فیض خود پر می‌کنی. گنجینه چیزهای نیکو و بخشنده حیات، بیا و در ما ساکن شو. ما را از تمامی آلودگی‌ها پاک کن و روح ما را نجات بده ای نیکو. خداوند مقدس، مقتدر مقدس، جاودان مقدس، بر ما رحم فرما. خداوند مقدس، مقتدر مقدس، جاودان مقدس، بر ما رحم فرما. خداوند مقدس، مقتدر مقدس، جاودان مقدس، بر ما رحم فرما. جلال بر پدر، پسر و روح مقدس، اکنون همیشه و تا ابد. آمین. ای سگانه مقدس، بر ما رحم فرما. پروردگارا، گناهان ما را پاک کن. ای استاد، خطاهای ما را عفو فرما. ای قدوس، به خاطر نامت ضعف‌ها و ناتوانی‌های ما را ببین و درمان کن. پروردگار را رحم فرما. پروردگار را رحم فرما. پروردگار را رحم فرما. جلال بر پدر، پسر و روح مقدس، اکنون همیشه و تا ابد. آمین. ای پدر ما که در آسمانی، نام تو مقدس باد. پادشاهی تو بیاید. اراده تو همان گونه که در آسمان است، بر زمین نیز انجام شود. نان حیات روزانه ما را امروز به ما عطا فرما. تقصیرهای ما را ببخش، همان گونه که ما تقصیرکاران به خود را میبخشیم. ما را از وسوسه ها دور کن و از آن شریر در امان بدار. آمین. پروردگار را رحم فرما. پروردگار را رحم فرما. پروردگار را رحم فرما. جلال بر پدر، پسر و روح مقدس، اکنون همیشه و تا ابد. آمین. ای تئوتوکوس، پیشوای قهرمان، ما بندگانت جشن پیروزی و شکرگزاری را به عنوان نجات یافتگان از رنج‌ها تقدیم تو می‌کنیم. از آنجا که تو دارای قدرت شکست ناپذیری هستی، از هر خطر احتمالی رهاییمان بخش تا بتوانیم نزد تو فریاد بزنیم. شاد باش ای عروس بی‌داماد. فرشته مقرب از آسمان فرستاده شد تا به تئوتوکوس بگوید شاد باش، و چون تو را ای پروردگار دید که جسم میگیری، شگفت زده شد و با صدای غیبی خود ایستاده به او چنین بانگ برآورد: شاد باش ای که از تو شادی خواهد درخشید. شاد باش ای که از تو نفرین پایان خواهد یافت. شاد باش ای فراخوان آدم سقوط کرده. شاد باش ای رستگاری اشک‌های حوا. شاد باش ای بلندای دست نیافتنی برای اندیشه های انسانی. شاد باش ای ژرفای رازآلود حتی از برای دیدگان فرشتگان. شاد باش که تو تخت پادشاه هستی. شاد باش که در برگیرنده آن که همه چیز را در بر میگیرد. شاد باش ای ستاره‌ای که باعث پدیدار شدن خورشید هستی. شاد باش ای رحم تجسم الهی. شاد باش ای که از تو آفرینش نو می شود.
شاد باش ای که به واسطه تو خالق را پرستش می‌کنی. شاد باش ای عروس بیداماد. او که میدانست پاک دامن است، بی پروا به جبرئیل گفت پذیرش این کلام شگفت تو برای جانم دشوار است. چگونه از زایشی بی بذر سخن میگویی؟ سپس بانگ برآورد هاللویا. باکره در پی دانشی فراتر از دانستنی به خدمتگزار آسمانی بانگ برآورد. بگو چگونه پسری از رحم پاک دامن زاده می شود؟ آنگاه او با ترس سخن گفت و چنین بانگ برآورد. شاد باش ای که به اراده ناگفتنی خدا آگاهی. شاد باش ای اطمینان بخش آنان که در سکوت دعا می کنند. شاد باش ای آغاز معجزات مسیح. شاد باش ای تاج احکام او. شاد باش ای نردبان آسمانی که خدا از آن فرود آمد. شاد باش ای پلی که ما را از زمین به آسمان میرساند. شاد باش ای شگفتی فرشتگان که آوازش پراکنده شده است. شاد باش ای زخم بر شیاطین که در دور دست نالان هستند. شاد باش ای که به گونه ای رازآلود نور را به دنیا آوردی. شاد باش ای که راز خود را بر هیچ کس آشکار نکردی. شاد باش ای که از دانش حکیمان فراتر رفتی. شاد باش ای که ذهن‌های مؤمنان را روشن ساختی. شاد باش ای عروس بیداماد. سپس قدرت متعال بر باکره سایه افکند تا بارور شود و رحم بارورش را همچون چمنزاری گوارا بر آنان که در پی درو کردن نجات بودند نمایاند. پس آنان فریاد برآوردند هاللویا. باکره که خدا را در رحم خود پذیرفته بود به سوی الیزابت شتافت و جنین الیزابت به ناگاه حضور او را فهمید. شادمان شد و با تکانهای شادمانه چون سرودها به تئوتوکوس مادر خدا بانگ برآورد. شاد باش ای شاخه جوانه بی خزان. شاد باش ای باغ میوه جاودان. شاد باش ای زحمت کشی که برای دوستدار نوع بشر زحمت میکشی. شاد باش ای که باغبان زندگی ما را به دنیا آوردی. شاد باش ای کشتزاری که رحمت فراوان به بار میآوری. شاد باش ای محراب گنجینه بخشایش. شاد باش ای که باغ لذت را شکوفا میسازی. شاد باش ای که برای جانها پناهگاهی مهیا میکنی. شاد باش ای عود شفاعتهای مقبول. شاد باش ای کفاره همه جهان. شاد باش ای اراده نیکوی خدا برای خاکیان. شاد باش ای جسارت خاکیان در حضور خدا. شاد باش ای عروس بیداماد. یوسف پاک دامن در طوفانی از افکار تردیدآمیز گرفتار شد. از آنجا که میدانست همسری ندارد به وصلتی پنهانی گمان برد. ای بی گناه، اما چون دانست که آبستنی تو از روح مقدس است گفت هاللویا. هنگامی که فرشتگان سرود می‌خواندند، شبانان از آمدن مسیح در جسم باخبر شدند و به سوی شبان دویدند. او را چون بره‌ای بیگناه که در رحم مریم رشد کرده بود نگریستند و در حین سرود خواندن برای بانو بانگ برآوردند. شاد باش ای مادر بره و شبان. شاد باش ای عاقل گوسفندان متفکر. شاد باش ای عذاب دشمنان نامرئی. شاد باش ای گشاینده دروازه‌های بهشت. شاد باش که آسمانیان نیز با زمینیان شادمانند. شاد باش که زمینیان با آسمانیان هم سرود می‌شوند. شاد باش ای زبان بیوقفه حواریون. شاد باش ای شهامت راسخ رنج کشیدگان. شاد باش ای تکیه‌گاه استوار ایمان. شاد باش ای نشانه تابناک فیض. شاد باش ای که از تو حدث تهی گشت. شاد باش ای که از تو ما به ردای جلال آراسته شدیم. شاد باش ای عروس بیداماد. مغان چون ستاره‌ای که با قدرت الهی حرکت می‌کرد را دیدند، درخشش آن را دنبال کردند. آن را چون چراغی در دست گرفته و با آن پادشاه قدرتمند را جستند و چون به آن دست نیافتنی رسیدند شادمان گشتند و به سوی او بانگ برآوردند هاللویا. فرزندان کلدانیان
او را که با دست خود بشر را ساخت در دستان باکره دیدند و چون دانستند که او ارباب است، گرچه شکل بنده‌ای به خود گرفت، با هدایا شتابان به خدمت او آمدند و بر آن بانوی متبارک بانگ برآوردند: شاد باش ای مادر ستاره بی غرور، شاد باش ای سپید دم روز رازآلود، شاد باش ای که کوره خطا را خاموش کردی، شاد باش ای که نو ایمانان را به سگانه مقدس بصیرت دادی، شاد باش ای که ستمگر ظالم را از قدرت خلع کردی، شاد باش ای که پروردگار مسیح دوستدار بشر را به ما نشان دادی، شاد باش ای که از پرستش بت‌ها رهایی میبخشی، شاد باش ای که ما را از مرداب اعمال گناه‌آلود میرهانی، شاد باش ای که پرستش آتش را خاموش کردی، شاد باش ای که از شعله‌های شهوت نجات میدهی، شاد باش ای راهنمای مؤمنان به سوی پاکدامنی، شاد باش ای شادی همه نسل‌ها، شاد باش ای عروس بیداماد. مغان که پیام آوران خدا پرست شدند به بابل بازگشتند تا پیشگویی ها در مورد تو به انجام رسد و تو را به همه به عنوان مسیح موعظه کردند و ترک کردند هرودوس را که چون پرنده آوازخوانی بود که نمیدانست چگونه آواز بخواند. هاللویا. با درخشش نور حقیقت در مصر تاریکی باطل را از بین بردی ای ناجی، زیرا بت‌های مصر که نتوانستند در برابر قدرت تو مقاومت کنند فرو ریختند و کسانی که از بند آنها رها شدند به سوی تئوتوکوس بانگ برآوردند: شاد باش ای برافرازنده انسانها، شاد باش ای سرنگون کننده اهریمنان، شاد باش ای که سلطه گمراهی را پایمال کردی، شاد باش ای که فریب بت‌ها را برملا ساختی، شاد باش ای دریایی که فرعون ذهن را غرق کردی، شاد باش ای صخره‌ای که تشنگان حیات را سیراب می‌کنی، شاد باش ای ستون آتش که آنانی که در تاریکی هستند را راهنمایی می‌کنی، شاد باش ای پناه جهان فراتر از ابر، شاد باش ای رزق جایگزین منا، شاد باش ای واسطه شادی الهی، شاد باش ای سرزمین موعود، شاد باش ای که از تو شیر و عسل جاری است، شاد باش ای عروس بیداماد. وقتی شمعون در آستانه ترک این جهان باطل بود، تو را به عنوان یک نوزاد نزد او آوردند، اما او تو را به عنوان خدای کامل نیز شناخت. از این رو شگفت زده از حکمت غیر قابل توصیف تو بانگ برآورد. هاللویا. خالق آنگاه که بر ما مخلوقاتش ظاهر شد، خلقت تازه به ما نشان داد، چرا که او از رحمی بیدانه جوانه زد و آن را همان گونه پاک دامن نگه داشت تا ما با دیدن این معجزه برای او آواز بخوانیم و بانگ برآوریم: شاد باش ای گل بی خزان، شاد باش ای تاج خویشتن‌داری، شاد باش ای که از تو سرچشمه رستاخیز می‌تراود، شاد باش ای که زندگی فرشتگان را نمایان می‌کنی، شاد باش ای درخت میوه درخشان که مؤمنان از آن تغذیه می‌شوند، شاد باش ای درخت سایه‌دار نیکو که بسیاری در پناه آنند، شاد باش ای که رهایی بخش اسیران را در رحم خود داشتی، شاد باش ای که راهنمای گمراهان را زادی، شاد باش ای التماس در پیشگاه داور عادل، شاد باش ای آمرزش گناهان بسیار، شاد باش ای جامعه جسارت برای برهنگان، شاد باش ای محبتی که همه آرزوها را مغلوب می‌کنی، شاد باش ای عروس بیداماد. با دیدن زایشی شگفت بیایید خود را از جهان جدا کنیم و ذهن‌هایمان را به سوی آسمان ببریم، چرا که خدای بلند مرتبه به عنوان انسانی فروتن بر زمین پدیدار شد، زیرا می‌خواست به آسمان ببرد آنانی را که به سوی او بانگ می‌زنند. هاللویا. کلام بی کلمه بر زمین به تمامیت حضور یافت، در حالی که به هیچ وجه از آسمان جدا نبود، چرا که این یک فرود الهی بود نه تغییر مکان، و تولد او از باکره‌ای مؤمن بود که این چیزها را میشنید. شاد باش ای حامل خدای نامحدود، شاد باش ای درگاه راز مهم، شاد باش ای خبری که برای بی ایمانان
باورناپذیر است. شاد باش ای افتخار بی تردید مؤمنان. شاد باش ای عرابه مقدس که بالاتر از کروبیان نشسته ای. شاد باش ای معبد پرشکوه که بالاتر از صرافیم هستی. شاد باش ای که متقابل ها را پیوند دادی. شاد باش ای که باکرگی و مادرانگی را پیوند دادی. شاد باش ای که از تو گناه آمرزیده شد. شاد باش ای که از تو بهشت گشوده شد. شاد باش ای کلید پادشاهی مسیح. شاد باش ای امید نعمتهای جاودان. شاد باش ای عروس بیداماد. همه فرشتگان از عمل شگفت تجسم تو شگفت زده شدند، چرا که خدای دست نیافتنی را چون انسانی دست یافتنی برای همه دیدند که با ما میزیست و میشنید. هاللویا. می‌بینیم که سخنورترین سخنوران پیش تو چون ماهیان خاموشند، چرا که در فهم چگونگی باکره ماندن تو با وجود به دنیا آوردن فرزند مبهوت و درمانده‌اند. اما ما شگفت زده از این راز با ایمان بانگ برمی‌آوریم. شاد باش ای ظرف حکمت خدا. شاد باش ای خزانه تدبیر او. شاد باش ای که فیلسوفان را ابله نشان می‌دهی. شاد باش ای که دانشمندان را بی منطق جلوه می‌دهی. شاد باش چرا که نکته سنجان زیرک احمق شدند. شاد باش که نویسندگان اسطوره ها محو شدند. شاد باش ای که تارهای آتونی ها را دریدی. شاد باش ای که تورهای ماهیگیران را پر کردی. شاد باش ای که ما را از ژرفای نادانی بیرون میکشی. شاد باش ای که بسیاری را با دانش روشن میکنی. شاد باش ای کشتی برای آنان که در پی نجاتند. شاد باش ای بندر برای دریانوردان دریای زندگی. شاد باش ای عروس بیداماد. خالق در آرزوی نجات طبق وعدهش بر زمین آمد و او که به عنوان خدا شبان است برای ما به صورت انسان ظاهر شد، زیرا همسان را می‌خواند، لیک در جایگاه خدا میشنود. هاللویا. ای تئوتوکوس باکره، تو دژی هستی برای باکره ها و همه کسانی که به سوی تو می‌گریزند، چرا که آفریننده آسمان و زمین تو را آماده کرد. ای پاکترین، در رحم تو ساکن شد و به همه آموخت که به سوی تو بانگ برآورند. شاد باش ای ستون باکرگی. شاد باش ای دروازه نجات. شاد باش ای پیشوای شکل‌گیری ذهنی. شاد باش ای بخشنده نعمت الهی. شاد باش که شرمزادگان را حیات دوباره بخشیدی. شاد باش که محرومان از خرد را حکمت بخشیدی. شاد باش ای که تباه کنندگان ذهن‌ها را ناکام گذاشتی. شاد باش ای که بزرافشان پاکی را زادی. شاد باش ای حجله زناشویی بی بذر. شاد باش ای که مؤمنان را به پروردگار پیوند می‌دهی. شاد باش ای پرورنده نیکوی باکرگان. شاد باش ای آراینده جان‌های پاک برای عروسی. شاد باش ای عروس بیداماد. هر سرود که کوشد تا گستره رحمت‌های تو را در بر گیرد ناکام می‌ماند، چرا که حتی اگر به تو ای پادشاه مقدس به اندازه شنها سرود تقدیم کنیم، باز هم کاری نکرده ایم که در خور و شایسته آنچه به ما بخشیده ای باشد. ما که به سوی تو بانگ برمی‌آوریم. هاللویا. ما باکره مقدس را می‌بینیم، چراغ فروزان که بر آنان که در تاریکی هستند آشکار شد. او با افروختن نور معنوی همه را به سوی معرفت الهی راهنمایی می‌کند. ذهن‌ها را با پرتوش روشن می‌کند و با این فریادهای ستایش گرامی داشته می‌شود. شاد باش ای پرتو خورشید معرفت. شاد باش ای تابش نور بی غروب. شاد باش ای سائقی که جان‌هایمان را روشن می‌کنی. شاد باش ای رعد که دشمنان را هراسان می‌سازی. شاد باش که مسبب نور درخشان سحرگاه شدی. شاد باش که رودخانه پرجوش را جاری ساختی. شاد باش ای که تصویر چشمه را نقاشی کردی. شاد باش ای که لکه گناه را محو کردی. شاد باش ای شوینده‌ای که وجدان را پاک می‌شویی. شاد باش ای جامی که شادی را برمی‌کشی. شاد باش ای رایحه عطر شیرین مسیح. شاد باش ای مایه شادی رازآلود. شاد باش ای عروس بیداماد. وقتی آمرزنده بشریت خواست بدیهی‌های کهن را پاک کند، به اراده خود در میان آنان که از فیض او دور افتاده بودند ساکن شد و سند گناهانشان را پاره کرد و بانگ آنها را شنید.
هاللویا. در حالی که به فرزندت سرود می‌خوانیم، تو را به عنوان معبدی زنده ستایش می‌کنیم. ای تئوتوکوس، چرا که پروردگاری که همه چیز را در دست دارد در رحم تو ساکن شد و تو را تقدیس کرد و تجلیل نمود و به همه آموخت که به تو بانگ برآورند. شاد باش ای خیمه خداوند کلام، شاد باش ای قدیس بزرگتر از همه قدیسان، شاد باش ای کشتی که توسط روح مزین شد، شاد باش ای گنجینه بی پایان هستی، شاد باش ای تاج گرانبهای پادشاهان پارسا، شاد باش ای افتخار ارجمند کشیشان پرهیزگار، شاد باش ای دژ استوار کلیسا، شاد باش ای دیوار تسخیر ناپذیر پادشاهی، شاد باش ای که از تو پیروزی ها به دست می آیند، شاد باش ای که از تو دشمنان سقوط می کنند، شاد باش ای شفا دهنده جسم من، شاد باش ای نجات جان من، شاد باش ای عروس بیدامان. ای مادر متبارک که کلام را زادی، مقدس ترین قدیسان، اکنون پیشکش ما را بپذیر و ما را از همه بدبختی ها رهایی ببخش و از عذاب آینده نجات ده آنانی را که به تو بانگ برمی آورند. هاللویا. ای مادر متبارک که کلام را زادی، مقدس ترین قدیسان، اکنون پیشکش ما را بپذیر و ما را از همه بدبختی ها رهایی ببخش و از عذاب آینده نجات ده آنانی را که به تو بانگ برمی آورند. هاللویا. ای مادر متبارک که کلام را زادی، مقدس ترین قدیسان، اکنون پیشکش ما را بپذیر و ما را از همه بدبختی ها رهایی ببخش و از عذاب آینده نجات ده آنانی را که به تو بانگ برمی آورند. هاللویا. فرشته مقرب از آسمان فرستاده شد تا به تئوتوکوس بگوید شاد باش، و چون تو را ای پروردگار دید که جسم میگیری شگفت زده شد و با صدای غیبی خود ایستاده که او چنین بانگ برآورد. شاد باش ای که از تو شادی خواهد درخشید، شاد باش ای که از تو نفرین پایان خواهد یافت، شاد باش ای فراخوان آدم سقوط کرده، شاد باش ای رستگاری اشک‌های حوا، شاد باش ای بلندای دست نیافتنی برای اندیشه های انسانی، شاد باش ای ژرفای رازآلود حتی از برای دیدگان فرشتگان، شاد باش که تو تخت پادشاه هستی، شاد باش ای در برگیرنده آن که همه چیز را در بر میگیرد، شاد باش ای ستاره‌ای که باعث پدیدار شدن خورشید هستی، شاد باش ای رحم تجسم الهی، شاد باش ای که از تو آفرینش نو می شود، شاد باش ای که به واسطه تو خالق را پرستش می کنیم، شاد باش ای عروس بیداماد. ای تئوتوکوس پیشوای قهرمان، ما بندگانت جشن پیروزی و شکرگزاری را به عنوان نجات یافتگان از رنج‌ها تقدیم تو می‌کنیم و از آنجا که تو دارای قدرت شکست ناپذیری هستی، از هر خطر احتمالی رهاییمان بخش تا بتوانیم نزد تو فریاد بزنیم. شاد باش ای عروس بیداماد. ای بانو و سرور مقدس تئوتوکوس، تو از همه فرشتگان و فرشتگان ارشد بالاتری و از همه آفرینش ارجمندتری، یاور ستم دیدگان، امید ناامیدان، شفیع فقیران، تسلای اندوهگینان، روزی دهنده گرسنگان، پوشش برهنگان، شفاگر بیماران، نجات گناهکاران و یاور و پناه همه مسیحیان هستی. ای بانو و سرور مقدس تئوتوکوس باکره، به واسطه رحمت خود پاتریارک‌های مقدس ارتدوکس، متروپولیتن‌های مقدس، اسقف‌های اعظم، اسقف‌ها و همه رده‌های کشیشی و رهبانی و رهبران نظامی و رهبران مدنی و نیروهای مسلح و دوستدار مسیح و خیرخواهان و همه مسیحیان ارتدوکس را نجات بده، رحم کن و با بخشش گرانبهایت محافظت کن. و ای بانو از مسیح خدای ما که بی‌بذر از تو جسم گرفت، بخواه تا ما را با قدرت والای خود در برابر دشمنانمان چه مرئی و چه نامرئی حفظ کند. ای بانو سرور مقدس مهربان تئوتوکوس، ما را از ژرفای گناه بیرون آر و از قحطی، ویرانی، زلزله، سیل، آتش و شمشیر و هجوم بیگانگان و جنگ داخلی، مرگ ناگهانی و وزش بادهای زیانبار و بیماریهای مرگبار و از همه شرارت‌ها رهایی ببخش. به بندگانت همه مسیحیان ارتدوکس صلح و سلامتی عطا کن، ذهن‌ها و چشمان قلبشان را به سوی نجات روشن کن. به ما بندگان گناهکارت پادشاهی فرزندت مسیح خدای ما را عطا فرما، چرا که سلطنت او همراه با پدر ازلی و روح مقدس و نیکو و حیات بخش او متبارک و پرشکوه است، اکنون همیشه و تا ابد. آمین.
شایسته است که تو را ستایش کنیم ای توتکوس، همیشه مقدس و بیگناه و مادر خدای ما، والا مرتبه تر از کروبی ها و پرای قیاس، با شکوه تر از سرافیم که بدون گناه خدای ما کلام را به دنیا آورده ای. مادر خدا، تو را می ستاییم. خداوند مقدس، مقتدر مقدس، جاودان مقدس، بر ما رحم فرما. خداوند مقدس، مقتدر مقدس، جاودان مقدس، بر ما رحم فرما. خداوند مقدس، مقتدر مقدس، جاودان مقدس، بر ما رحم فرما. جلال بر پدر، پسر و روح مقدس، اکنون همیشه و تا ابد. آمین. ای سگانه مقدس، بر ما رحم فرما. پروردگارا، گناهان ما را پاک کن. ای استاد، خطاهای ما را عفو فرما. ای قدوس، به خاطر نامت ضعف‌ها و ناتوانی‌های ما را ببین و درمان کن. پروردگار رحم فرما، پروردگار رحم فرما، پروردگار رحم فرما. جلال بر پدر، پسر و روح مقدس، اکنون همیشه و تا ابد. آمین. ای پدر ما که در آسمانی، نام تو مقدس باد. پادشاهی تو بیاید. اراده تو همان گونه که در آسمان است بر زمین نیز انجام شود. نان حیات روزانه ما را امروز و ما عطا فرما. تقصیرهای ما را ببخش همانطور که ما تقصیرکاران به خود را میبخشیم. ما را از وسوسه ها دور کن و از آن شریر در امان بدار. پروردگار رحم فرما، پروردگار رحم فرما، پروردگار رحم فرما. جلال بر پدر، پسر و روح مقدس، اکنون همیشه و تا ابد. آمین. والا مرتبه تر از کروبی ها و فرای قیاس، با شکوه تر از سرافیم که بدون گناه خدای ما کلام را به دنیا آورده ای. مادر خدا، تو را می ستاییم. پروردگار عیسی مسیح خدای ما، به واسطه دعای پدران مقدس و با خدا بر ما رحم فرما. آمین.